خواست فولادوند این بود که این جامعه درست بشه. شاید فولادوند میتونست، ولی این در واقع شیوه ناموفق خواهد بود، زیرا باید نگهبان این آزادی و نگهبان این استقلال ملت ایران باشه. یک نفر نمیتونه نگهبان یک سرزمین باشه، چنانچه این یک نفر از دنیا رفت، دوباره همه چیز برمیگرده سر جای خودش. هموطنان گرامی، به خاطر این هست که من میخوام تمامی ملت ایران به این مبارزه کشیده بشه. برای این هست که من میخوام این خاکستر در واقع تاریخ رو از روی این ملت پس بزنم. هموطنان گرامی، برای این هست که من به کمک شما نیازمند هستم. من میدونم که اگر بخواهیم یک مبارزه جدی بکنیم، این مبارزه جدی به راستی به سازمان و در واقع یک ارگانیزیشن عریض و طویل نیازمنده. هموطنان گرامی، گول این تلویزیون های لس آنجلس رو نخورید عزیزان من، نکنید، ندید مالتون رو به اینا، همبالتون رو به اینا ندید. هموطنان گرامی، اینا همون ادامه جمهوری اسلامی، ادامه چنگیز مغول، ادامه نادر افشار، ادامه خواجه مخنث تاجدار و ادامه این غارتگران هستن. هموطنان گرامی، $50,000 به این تلویزیون، $50,000 به اون تلویزیون، $100,000 به این تلویزیون. آقا این پولا کاری انجام نمیده. مگر ما میخوایم شو بازی کنیم؟ مگه ما داریم صحنه میچینیم؟ هموطنان گرامی، که یه تلویزیون بشینه با اون موسیقی بشکن و بالا بندازش و یک شومن مبارزه از پیش ببره، مگه این مبارزه هست؟ اساس مبارزه متفاوته. هموطنان گرامی، مبارزه از پایین شروع میشه، باید مبارز موجود باشه، شکل رو نمیشه تغییر داد. اینکه شما که اگر دانشمند هستید، اگر خردمند هستید، هموطنان گرامی، شکل رو بدون محتوا نمیشه تغییر داد. حتی اگر شما برید یه دونه نمیدونم تشک میخواید بخرید، اون شخصی که این تشک رو به شما میخواد بفروشه ساعتها میشینه درباره در واقع کیفیت این جنسش با شما صحبت میکنه، میگه آقا این مثلا این ابری که این توی این هست، یا این لیتکسی که توی این لاستیکی که توی این تشک هست، یا هر چیز دیگری، این باید به گونه‌ای باشه که با این رویه‌ای که روی این هست بتونه هماهنگ باشه. شما اگه میخواید یه دونه نمیدونم جنسی رو به پشت در اتاقتون حیاتتون بچسبونید، چسب دیگری میخواید تا یک چیزی داخل حیاتتون، داخل به قول معروف خانتون بخواید به این ور در بچسبونید، چسب باید خصوصیات دیگری داشته باشه. گول این کسانی که نشستن و به قول معروف درخواست کمک میکنن که ما میخوایم انقلاب کنیم، ما میخوایم مبارزه کنیم، کسی مبارزه نمیکنه، مبارزه ای در جریان نیست. در درون میهن مخصوصا هموطنان گرامی، جمهوری اسلامی گریبان ملت ایران رو روزانه داره میجوه، حتی ملت رو وادار میکنه که بیان خیابون که بتونه شناسایی بکنه که نطفه های مبارز کاشته نشه. هموطنان گرامی، گوش به سخن من بدید، من هم فیلسوف هستم، هم جامعه شناس، هم عاشق ایران، هم مبارز دلاور این تاریخ، هم در کنار در واقع ابرمرد این تاریخ
فولادمند تا آخرین لحظه ایستادم و من هم گفتم من از کسی پول نمیخوام، در صورتی که 1,000,000,000 رو تو یه ساعت میتونم خرج کنم، نه که پول دوست نداشته باشم و نفهمم که پول چیه. ولی اون چه که من برای من ارزش داره صداقت هست و عشق به سرزمینم. هموطنان گرامی، گول کسی رو نخورید. اگر خواستید در مبارزه سرنگونی جمهوری اسلامی شرکت کنید، من به شما خواهم گفت. اولا این مبارزه به یک بنیاد مالی گردن کلوف نیازمند است که برش نظارت بشه از طرف کسانی که در واقع از طرف ملت ایران شخصیتشون پذیرفته است، کسانی که ملت ایران باور دارن بهشون. 1,000,000 دلار و 10,000,000 دلار و نمیدونم 5,000,000 دلار و 20,000,000 دلار اینا کاری برای مبارزه سرنگونی جمهوری اسلامی انجام نمیده. گول کسانی که نشستن و شما رو غارت میخوان بکنن نخورید هم بخنان گرام. منم که گفتم پول نمیخوام، منم که از دارایی خودم، از کار خودم، هر جا که بتونم در ارتباط قرار میگیرم. ولی سرنگونی جمهوری اسلامی به این راحتی نیست، زیرا که تمام کشورهای جهان پشت جمهوری اسلامی ایستاده. حالا ممکنه بگید آقای هوشنگ شما با اینکه این همه اطلاعات دارید چرا پس به قول معروف آب توی هاون میکوبید؟ اینطور نیست. من باور به واقعیت دارم، من باور به مبارزه دارم هموطنان گرامی، من باور به ملت ایران دارم، زیرا باور به خودم دارم. من میدونم که اگر ملت ایران به شرف سوگند در صحنه قرار بگیره، جهان مجبوره که سر تعظیم در مقابل ملت ایران فرود بیاره. الان میان میگن ما میخوایم نمیدونم جمهوری اسلامی رو ساقط کنیم. با کسی صحبت میکردم میگفت جمهوری اسلامی خواسته های ما رو برآورده نکرده. خندیدم بهش، گفتم نگاه کن تو نشستی در مقابل من از مملکت من اینگونه سخن بگی، مگر تو کفیل ملت ایران هستی که جمهوری اسلامی خواسته های شما رو برآورده نکرده؟ به جهنم که کرده یا نکرده مشکل من نیست. من نمیخوام جمهوری اسلامی رو هیچ کشوری در جهان برای من پایین بیاره، چون اگر پایین آورد هر کشوری چیز دیگری میخواد جاش بذاره. اگر من خودم لیاقت مبارزه نداشته باشم و نتونم حکومتم رو تعیین بکنم، دیگری میخواد برای من حکومت تعیین کنه، چه فرقی داره جمهوری اسلامی یا جمهوری نمیدونم مسیحی یا جمهوری زرتشتی یا جمهوری هر زهر مار دیگری؟ هموطنان گرامی، ملت ایران باید در یک مبارزه همه جانبه شرکت کنه و این کلید در خارج از میهن هست. این کلید دست شماست و دست من. این کلید به راستی سوگند کلید سرنگونی جمهوری اسلامی جز در دست خرد ملی و فرهنگ ملی و هویت ملی و مبارزه هماهنگ و همه جانبه ملت ایران در دست کس دیگری نیست. یک نگاه گذرا به گذشته مشخص میکنه برای شما که من از چه سخن میگم. من هیچ دوستی خارج از میهن نتونستم پیدا کنم هموطنان گرامی. با هر کس که سخن میگم دفعه اول که کنار من میسته دو روز بعدش فرار میکنه. برای
که من میخوام به گونه بنیادین این سرزمین رو تغییر بدم و کسی حاضر به این تغییر بنیادی نیست.